بچه‌ای که ایگن کالتون چطور اسم من آیهن شاتینگ است. امروز قراره یه میهمونم داریم. سلام بچه. امروز قراره 24 ساعت من کارتمو به علی خیلی بچه قراره که 24 ساعت کارتمو به ببینم یه دیگه خدا رمزی که میدونی. بله. آره الان میخوای چی بخری؟ آدم. چی؟ آدامز. خدا کنه بمیری حالا ویدیو بزنیم. بچه الان قرار 5 میلیون پول داره. رفته داره بندش میده. بچه 5 میلیون پول دارم. امروز قرار که همه 24 تا کارتمو بین داده 5 میلیون. این داره میره خرید کنه، داره میره از خودکار بگیره. بچه میبینه اصلا به دوستتون اعتماد نکنید، سوسماس. ببینید بچه اگه از این ویدیو خوشتون میاد حتما تو کامنت ها بگید، حتما بنویسید پارت 2 رو بسازم یا نه. خریدی؟ بیا. تو الان از 5 2 تومن کرد. از 5 میلیون 2 تومنش رفت. چند موند؟ نمیدونم. بچه دلت نخواد. میخواد دیگه کارتمو بده. بچه اصلا به دوستتون اعتماد نکنید، سوسماس. بچه یه چیزی گرفته دندونم داره از چیز دیگه نمیخواه. حواس نیست شیرین کرد. الان شیرین توش. منظور چیه؟ لواشکی. بیا برو با کارتمو بده. باشه ایراد نداره، 5 تومن میشه دیگه. از 5 میلیون 2 تومنش رفت. 2000 تومنه. حالا من برم واسه بخورم. من میبینی؟ کجا واسه نه. سپراز. برو. بچه الان بزنه 100 تومن از من. میبینی؟ خب بچه خیلی بیشوره. بچه اونایی که تو کامنت ها نوشته برو کارت رو به این اسکول بده، آخه این چه حرفیه؟ حتی اگر میگفتی این کارتم رو بر من بده. بچه اگه تا این ویدیو با لایک این ویدیو بالای 50 تا برسه من میرم 24 ساعت کارتم رو به این میدم. حتما پارت 2 رو میسازم، توش 10 میلیون میزنم بره از دیچکالا خرج کنم. خیلی دلم نمیاد کارتم رو به این بده. نمیدونم الان داره کجا میره. چه 5 میلیون تومن داره خرج میکنه، یه دونه برای من آدامس خریده. کجا موند؟ بچه تا هم بیاد یکم از پشت سرش حرف بزنم. چقدر علی اصغر آدم بیشوریه. رفتی میوه فروشه. ببین بیا اینجا دهنتو سبرزه. بیا اینجا دهنتو الان صاف میکنم. رفته برای من آلچا خریده. وایسه بیاد اینجا. من یه بلای به سر 50 تومن از من رفت. بیا اینجا 50 تومن رفت خرید کرده. آره اینجا بیشور. داره
نخواد. بیا پر کارتمو میدی؟ اینو بسام بیارینم کارت. چه میبینی؟ بچه خودش میدونه من از این خیلی دلم نمیخواد، اصلا دوست ندارم. کارتم هم بود. ببین علی اصغر، بیا اینجا، من دهن تو صاف میکنم. بیا اینجا، بیا اینجا، بیا اینجا تو کار. اونجا میگو بچه الان خیلی پول مونده. من نمیخورم. من میبرم خونه. بچه قرار که اگه لایک های ویدیو اینو بگیر اینجوری. امروز که امتحانم رو نوشتم رئیسی سردار سلیمان. چه فامیلم. بچه لایک های این ویدیو بالای 50 تا برسه من 24 کارت من به این میدم. بچه تو خدا کامنت رو بگیر اون کارتشو به من بده. درا همه جام آب شد. مردم دارن منو بده من بگیر. الان من گلت کردم دیگه چیزی نمیخوای؟ نه دیگه همه بستمه. آره بچه کارتشو بدن. کارتشو بدن؟ کجا گذاشتم؟ ببین کارت نباشه دهنتو. کارتمو بده. شرط میبنده من دار میره خرید کنه هنوز پول مونده توش. نه واقعا کارتت نیست. اون وقت میدون چیه؟ دهن صافه. تو چند تومن الان میشه؟ 4,900 خورده. بچه الان ما یکم میریم خرید. یا تو تای خوشمزه داره توت میکنه. بچه من دیگه غلط کنم با این ویدیو برم به خدا. بچه کارت تو جیبم بوده. کارت تو جیبشه میگه به من کارت نیست. خواستم اینم کار میکنه. دستش کاملا قرمز شد. راستی لباس تو ببین دهنت صافه. میشه کارتمو بدی؟ برات یک گل بخرم منو میبخشی. چه فقط جنازش. یا واقعا بچه من چیز دیگه نمیخوام. واقعا من چیز دیگه نمیخوام. جا من یه چیز دیگه نمیخوام از آیهان. اینم کار. اینا هم میبرم خونه. بچه مرسی تا آخر ویدیو با ما بودید. ادیتور اونجا رو سانسور کن بچه شما کارتون نبینه. بذار ببینه پول میزنه به خدا. بچه مرسی تا ویدیو با ما بودید. لایک کامنت سابسکرایب زنگوله کوچیکم فعال کن هرچی میذاریم از بچه میدونه ویدیو اینجوری تموم. بچه میبینی بچه کار بچه این که پشت صحنه
بچه اینو ببرم خونه. بچه این پشت صحنه است. رفته واسه من اینو بگیر. من دیگه گو بخورم با تو ویدیو بره. میبینی؟ بچه حتما تو کامنت ها فوشش بدید. چه مردم دارن با ماشین میرن یه جوری منو نگاه میکنم فکر میکنم من قاتلم.